نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. خداوند عزوجل در قرآن مجید که برای انسان حقوق را یادآوری می‌فرماید، در رأس حقوق الله توحید و یکتاپرستی هست و در رأس حقوق العباد حق پدر و مادر است. و قضى ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل الا تعبدوا الا الله و بالوالدین احسانا. لذا بعد از توحید وقتی که وارد حقوق العباد بشیم نوبت به پدر و مادر میرسد. اما اونجا هم انسان همونطور که در توحید و شرک دو گروه هستند، یک گروه موحد یک گروه مشرک، در باب پدر و مادر هم دو گروه هستند، یک گروه محسنین و یک گروه انسانهای ظالم ستمکار. لذا الله می فرماید و وصینا الانسان بوالدیه احسانا. ما انسان را وصیت کردیم نسبت به والدینش که نسبت به والدین احسان بکند، نیکی بکند، بالخصوص مادر پایینش بنویس، بالخصوص مادر. شخصی از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسید یا رسول الله بهترین کسی که من نسبت به او نیکی بکنم کیه؟ فرمود مادرت. 4 بار پرسید یا رسول الله بعد از این؟ فرمود مادرت. یا رسول الله بعد از این؟ فرمود مادرت. یا رسول الله بعد از این؟ گفت پدرت. بار 4 فرمود پدرت. لذا مادر واقعا احسان داره. مادر بعد از خدا سبب وجود انسان است. الله عزوجل بعضی از سختی ها و شدائدی که مادر متحمل شده یادآوری می فرماید. حملته امه کرها و وضعته کرها. مادر با سختی، با مشکل، با مشقت او را حمل کرد در شکمش، ایامی که در شکم مادر بود. و وضعته کرها و وضعم کرد با چه مشقتی، با چه رنجی، با چه زحمتی. و حمله و فصاله 30 شهرا. و حملش و از شیر جدا کردنش 30 ماه طول کشید. چطور حمل و از شیر جدا کردن 30 ماه طول کشید؟ این محل یکی از مواقع اختلاف در تفسیر است. هر یکی از علماء بزرگوار جوری تفسیر میکنن. فقها هم اینجا چون مسائل را فقها از جیبشون در نمیارن، از قرآن میگیرند، لذا فقها هم اینجا استنباطاتشون متفاوت است. 2 مسلک را مذاهب دیگه هم وجود دارد که علما قیل و قالهایی دارند. اونها از کنم که عندیات خودشون هستن، اما 2 مسلک برجسته هستند، 2 مذهب. یکی مذهب جمهور است. منظور از جمهور ائمه 3گانه، امام
امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل و صاحبین ابو حنیفه، امام ابو یوسف، امام محمد. اینا جمهور هستند. اینها میگویند که مدت شیر دادن بچه 2 سال است، چون که شما در سوره مبارکه بقره غالبا دیروز خواندید والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، 2 سال کامل. خب اینجا گفته 2.5 سال. میگویند که یکی اینجا حمل هست، یکی شیره. 2 سال شیرش هست، 6 ماه حمله. خب بچه که 6 ماه تو شکم مادر نمیماند. میگویند اینجا حداقل حمل بیان شده، حداقل مدت حمل، چون که اون چیزی که از نظر تجربی هست و همه اتفاق نظر دارند حداقل مدت حمل 6 ماه است، حد اکثر مدت حمل 2 سال است. پس حد اقل مدت حمل اینجا بیان شده و حد اکثر مدت چی؟ مدت شیر 6 ماه به اضافه 2 سال چند ماه میشه؟ 30 ماه میشه. اونها اینطور توجیه میکنند، ولی میبینید و میدانید که این توجیه زیاد قوی نیست. امام ابو حنیفه رحمه الله معتقد است که مدتی که بچه را باید شیر بدهد مادر همون 2 سال است، اونجا در سوره بقره خواندید. اما اگر تا 30 ماه شیر بده باز هم رضاعت ثابت میشه، باز هم حرمت ثابت میشه. به چه دلیل؟ اینجا خداوند فرموده و حمله و فصاله 30 شهر، حمل بچه و فصال بچه از شیر جدا کردنش 30 ماه است. خب چطور این 30 ماه را تقسیم میکنید؟ حملش که 9 ماه است. امام ابو حنیفه میفرماید مراد از این حمل در شکم نیست، حمل در شکم اونه که قبل از این گذشت. آیه را دقت بفرمایید، به این نتیجه میرسید که تفسیری که امام ابو حنیفه کرده واقعا اینجا تطبیق داره. میفرماید حملته امه کرها و وضعته کرها، مادر با سختی اون را حمل کرد، با سختی اون را وضع حمل کرد، اون در مدت 9 ماه تمام شد. اون حمل در شکم اون هست. و حمله و فصاله 30 شهرا، حمل او با اکف، با دست ها، یعنی حمل مراد اینجا به بغل گرفتن است. مراد از حمل چی هست؟ به دوش گرفتن است، نه حمل در شکم. حمله بالاکف، با کفها، با دستها به آغوش گرفتن، حملش و از شیر جدا کردنش میشه 30 ماه. یعنی 30 ماه بچه همش تو بغلش بود و شیر میخورد. پس اینجا چون که 30 ماه گفته، معلوم میشه حد اکثر مدت رضاعت چی هست؟ 30 ماه از 2.5 سال است. از اینجا ایشون استدلال میگیره که پس حد اکثر مدت رضاعت 30 ماه است. احتیاط همینه که تا 30 ماه اگر بچه از زنی شیر خورد رضاعت ثابت بشه، حرمت ثابت بشه، نکاح صورت نگیرد. خب حتی اذا بلغ اشده، حتی که این بچه، خب مادر چه زحمتی برش کشید، چه رنجی برش تحمل کرد، در شکم که نگهداری کرد به جای خود، بعد از اینکه متولد شد تا 2 سال و 2.5 سال همش به بغل و به آغوشش بود، بعد از اون هم تمام سختی هاش را مادر تحمل کرد. الان شده جوان. حتی اذا بلغ اشده و بلغ 40 سنه، حتی وقتی که میرسد به اشد یعنی سن بلوغ. منظور از این بلوغ از نظر عرض کنم که بلوغ تکلیف نیست، بلوغ فکری است. و بلغ 40 سنه، چون بلوغ تکلیف 16 سال 17 سال انسان چی میشه؟ بالغ میشه، اما از نظر عقلی پختگی ندارد. چه زمانی انسان از نظر عقلی به کمال میرسد؟ و بلغ 40 سنه، وقتی که به 40 سال برسد. 40 سال وقتی که میرسد، این آیه این را عرض نکردم، اینم جز بشارت هاست. الله مژده داد
ثم استقاموا فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. و یکی از بشارت ها اینه که به همین نوع انسان ها چنین اولاد خدا هم عنایت می فرماید که این بچه به سن بلوغ فکری رسیده، به 40 سال رسیده. الان ببینید بچه چه دعایی میکند. این دعا یکی دیگر از تعلیمات قرآنی هست که قرآن ما را تعلیم میده، آموزش میده. تفاسیر نوشتند یکی از جامع ترین دعاهاست که در این دعا هر وقتی که شما دعا بکنید، هم برای اصولتون دعا کردید، هم برای فرویتون، هم برای پدر و جد و آبا و اجدادتون دعا کردید، هم برای فرزند و نسل و احفادتون دعا کردید. لذا این دعا را همیشه در دعاهایتون اضافه بکنید، چون خداوند وعده داده که این دعا را کسی میکند ما قبول میکنیم. دعایی که قبولیت رب، وعده قبولیت رب بر اون باشه، آیا اون دعا رد میشه؟ لذا الله میفرماید این بچه که به سن بلوغ فکری رسیده، به 40 سال رسیده، چگونه دعا میکند؟ اول میگه قال رب اوزعنی ان اشکر نعمتك التي انعمت علی. خدایا به مقدر من قرار بده. اوزعنی ای وفقنی، مرا موفق بگردان، مرا توفیق بده. ان اشکر نعمتك التي انعمت علی، این که من شکرگزار باشم، این که من سپاسگزار باشم نعمتت را، اون نعمتی که بر من انعام کردی، و علی والدی، و بر پدر و مادر من اکرام کردی و انعام کردی. ببین این دعا همونطور که از آداب دعاست، انسان در ابتدای دعا حمد و سپاس و شکر خدا را به جا بیاورد. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. تعلیم المسئله هست، نه؟ تعلیم دعا هست. لذا اینجا هم همونطور قال رب اوزعنی، پروردگارا مرا موفق بگردان، ان اشکر نعمتك التي انعمت علی، اینکه سپاس گزار باشم نعمتت را که بر من انعام کردی، و علی والدی، و بر پدر و مادر من. این نسبت به گذشته. و ان اعمل صالحا ترضاه، این نسبت به حال. و پروردگارا مرا موفق بگردان، مرا اهل توفیق بگردان که عمل صالح انجام بدم، چنان عملی که ترضا، تو راضی باشی، تو خوشنود باشی. و نسبت به آینده چی دعا میکنه؟ و اصلح لی فی ذریتی، پروردگارا اولاد من را، نسل من را صالح بگردان. پس هم برای پدر و مادر دعا کردی که شکرگزار اون نعمت ها باشی که بر تو و بر والدینت بوده، هم برای وضعیت فعلی دعا کردی که صاحب توفیق باشی، صاحب عمل صالح باشی، هم برای اولادت دعا کردی که اولادت صالح بشن. انی تبت الیک و انی من المسلمین. این همون ایاک نعبد و ایاک نستعین است. بار الها من رجوع کردم به سوی تو، و انی من المسلمین، و من از مسلمانانم اعتقادا و عملا، من در بس تسلیمم. الله می فرماید بچه، فرزندی، اولاد صالحی که اینگونه دعا می کند و اینگونه رجوع می کند به الله، اولئک الذین نتقبل عنهم احسن ما عملوا. این افراد، این گروه ها، این انسان ها کسانی هستند که ما میپذیریم از آنها احسن ما عملوا، بهترین اعمالشون را، اعمال زیبا را میپذیریم. و نتجاوز عن سیئاتهم، از سیئاتشان، از بدیهایشان ما درگذر میشیم، عفوشون میکنیم. فی اصحاب الجنه، فی بمعنی مع هست، یعنی مع اصحاب الجنه، از اینها درگذر میشیم و اینها را همراه اهل بهشت قرار میدیم. ببین خداوند هم وعده قبولیت داده، نتقبل، و بعد کلمه وعده را هم ذکر کرده، ان الله لا یخلف المیعاد، خدا خلف وعده نمی کند. وعد الصدق الذي كانوا يوعدون، الله می فرماید ما قبول می کنیم این وعده صادقانه هست که اونها وعده داده شدن.
لذا خوشا به حال اون مسلمانی که این دعا را همیشه میخوانه و در کنار این دعا اجابت الهیه هست، چون وعده الله هست، وعد الصدق الذی کانوا یوعدون. پس یادداشت کنید، بخوانید، حفظ کنید و همیشه تو دعاهایتون اینا اضافه بکنید. اما این فرزند صالح بود. یکی دیگه داریم که فرزند طالح هست، فرزند ناسالم هست. الله عزوجل برای اون تخویف اخروی بیان می فرماید والذی قال لوالدیه اف لکما. اون فرزند ناصالحی که نسبت به پدر و مادر میگه اف برای شما، کلمه تأسف است، یعنی من حسرت میخورم، شما چی داری میگید؟ اون چی که پدر و مادر میگه بچه ذهنش ذهن غرب زدگی دارد، کفر زدگی دارد، میگه اینا همه اساطیر الاولین است، افسانه های گذشتگان است، اینا قدیمی شده. امروز بچه ها میگن اینا قدیمی شده. لذا بچه میگه اتعیداننی ان اخرج، آیا شما مرا میترسونید که من دوباره از قبر بلند میشم؟ و قد خلت القرون من قبلی، این بچه ای هست که منکر قیامته. و قد خلت القرون من قبلی، قبل از من قرون متمادی گذشتن، کجا هستن؟ کی دوباره زنده شد که من دومی باشم؟ این حرفا قدیمیه. پدر و مادر بیچاره چیکار میکنن؟ و هما یستغیثان الله ویلک آمن، اونا از خدا کمک میطلبند، فریاد رسی میکنند، میگوین ویلک، ای هلاکت بر تو بچه، آمن، ایمان بیاور، تصدیق کن، قبول کن، باور کن، قیامتی هست، بازخواستی هست، سوال و جوابی هست. ان وعد الله حق، وعده الهی حق است. اما بچه چی میگه؟ فیقول ما هذا الا اساطیر الاولین، اینا نیستن مگر افسانه های گذشتگان، لذا اینم یه افسانه، باور نکنید. اولئک الذین حق علیهم القول فی امم، نتیجه سوء، نتیجه بد، کسانی که چنین فکر میکنند، اعتقاد و باورشون و ایمانشون اینه. الله میفرماید اینها حق علیهم القول، بر اینها ثابت شد قول، قول یعنی عذاب، فیصله عذاب الهی. فی امم ای مع امم، اینها با گروه های گذشته وارد جهنم میشند. فی امم قد خلت من قبلهم من الجن والانس، با اون گروه هایی که گذشتند کفر کردند از جنات و انسان ها، اینها همه با اونها همراه میشن. انهم كانوا خاسرین، این علت، اینها خساره و زیانکارند به دلیل اینکه سعادت فطری را اینها از دست دادن، در خساره و ضرر و زیان بزرگی واقع شدند. ولکل درجات مما عملوا، هر یکی چه در بهشت باشد چه در جهنم باشد درجات و درکات دارد. معمولا در اصطلاحات تفسیر درجات بهشت را میگن درجات، اما مال جهنم را میگن درکات. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. لذا برای هر یک درجاتی هست، درکاتی هست. اونی که در بهشت درجه داره، یکی دیگه از اون بالاتر، یکی دیگه از اون بالاتر، بر اساس اعمال، بر اساس تقوا، بر اساس عقیده، بر اساس یقین، باور، توکل، اخلاص. و همچنین اونی که در جهنم هست، یکی پایینه، یکی پایینتر، یکی پایینتر از اون. ولکل درجات مما عملوا، از آنچه که عمل کردن، عملوا مختلفه، اعمال مختلفی انجام دادن. ولیوفیهم اعمالهم وهم لا یظلمون، این علت است تا اینکه خدای عزوجل به صورت کامل به اونها بده اعمالشون را، یعنی جزای اعمالشون را. و هم لا یظلمون،
و آنان ظلم بر اونها نمیشه، ذره بر اونها ظلم نمیشه. و یوم یعرض الذین کفروا علی النار، حال این تعیین عذاب است. خداوند فرمود که اینها در درجات مختلفی قرار میگیرند. اهل جهنم وقتی که در جهنم قرار بگیرند خداوند عذاب را برایشون تعیین میکنه و خطاب مورد خطاب قرار میگیره. و یوم یعرض الذین کفروا علی النار، روزی که عرضه میشوند کسانی که کفر کردند بر آتش، بر لبه و پرتگاه جهنم قرار میگیرند. از سوی الله مورد خطاب واقع میشوند. اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، به آنان گفته میشه ای مجرمان، شما طیبات را، شما خوشیها را و لذتها را بردید در زندگی دنیا. هرچی لذت بود همونجا استفاده کردید، همونجا خوش گذراندید، برای اینجا خوشی نگذاشتید. اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، شما طیباتتان را، لذتها و شیرینیها را در زندگی دنیایتان از بین بردید. و استمتعتم بها، اونجا بهره گرفتید، اونجا استفاده کردید، اونجا در عیش و خوشگذرانی گذراندید. فالیوم تجزون عذاب الهون، امروز شما پاداش داده می شوید، جزا داده می شوید عذاب الهون، عذاب ذلت بار. چرا؟ بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق، بسبب اینکه تکبر می کردید در زمین بغیر الحق. هیچ حق تکبر نداشتید، هیچ لیاقتی نداشتید که تکبر بکنید، ارزشش را نداشتید. و بما کنتم تفسقون، بسبب فسق. فسق یعنی خروج عن الدین، فسق یعنی خروج عن طاعت الله، بخاطر اینکه طاعت خدا نکردید، دستور خدا به جا نیاوردید. خدا گفت چشم گوشتون را حفاظت کنید، شما نکردید. خدا گفت که مشروب نخورید، شما خوردید. خدا گفت که نماز بخونید، شما نخوندید. هرچی خدا گفت شما خلاف اون عمل کردید. خروج عن طاعت الله همینه. لذا امروز به عذاب ذلت باری گرفتار میشید. الله پناه بده. این هم تخویف بود، تخویف اخروی. دلیل نقلی دوم را میخوانیم. اولین دلیل را خواندیم از موسی علیه السلام و من قبله کتاب موسی. دومین دلیل نقلی از قوم عاد هست، سیدنا هود علیه السلام. الله میفرماید بیاد بیاورید برادران عاد را. عاد قومی بود بسیار نیرومند، بسیار مقتدر. خداوند عزوجل به اونها توانایی های عجیبی داده بود. عاد که الله می فرماد التي لم یخلق مثلها فی البلاد، مثل عاد از نظر قدرت، نیرومندی در بلاد آفریده نشده بود. این عاد وقتی که سرکشی کرد، تمرد کرد، خدا به اشد مجازات گرفتار کرد. این نمونه است. واذکر اخا عاد، یاد کنید برادر قوم عاد را. برادر قوم عاد حضرت هود بود. این پیامبر هود قومش را از عذاب خدا بیم داد. اذ انذر قومه بالاحقاف، زمانی که قومش را انذار کرد، ترسوند. بالاحقاف، احقاف میگویند توده ریگ را، تپه ریگ را. جایی که اینها زندگی میکردن ریگستان بود، مجتمع ریگ ها بود. و قد خلت النذر من بین یدیه و من خلفه، این اولی هم نبود، آخرین نبود. این پیامبر نذر و ترسانندگان که از عذاب الهی می ترساندند قبل از اون هم گذشته بودند، بعد از اون هم آمدند. اما همه این نذر، همه این پیامبران یک دعوت داشتند، یک مدعا داشتند. اون چه بود؟ الا تعبدوا الا الله، ای قوم پرستش نکنید هیچ هستی را
هیچ ذاتی را بجز الله، غیر از الله کسی را پرستش نکنید. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، زیرا اگر شما غیر الله را عبادت کردید من میترسم بر شما از عذاب روزی بسیار بزرگ و هولناک. اما قوم کودن، قوم نفهم، چه برداشت بدی کرد. گفت که ای هود، آمدی که ما را از دین آبا و اجداد ما منحرف کنی؟ قالوا اجئتنا لتأفکنا عن آلهتنا، آیا آمدی پیش ما ای هود لتأفکنا، تاکه منحرف کنی ما را، برگردانی ما را، عن آلهتنا، از خدایان ما را از عذاب میترسونی. فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقین، بیاور عذابی که اگر وعده داری برای ما، عذابی که ما را بیم میدهی میترسونی، بیاور اگر راست میگی. پیامبران کارشون چی هست؟ تبشیر و انذار، میترسونن، مژده میدن. اما کی عذاب میاد پیامبران این خبر ندارند. این عقیده را از قرآن بگیر، پیامبران غیب نمیدانند. ببینید حضرت هود علیه السلام نمیدونه کی عذاب میاد، اونا میگه عذاب بیاور. کی هست وقت عذاب؟ متى هذا الوعد؟ این وعده کی هست؟ جواب پیامبر را ببین. قال انما العلم عند الله، علم تعیین عذاب پیش خداست، من خبر ندارم. پس شما چی کارید؟ و ابلغکم ما ارسلت به، من به شما میرسانم، من به شما ابلاغ میکنم اون پیامی که من با اون پیام فرستاده شدم. من پیامم اینه که الا تعبدوا الا الله، غیر از خدا پرستش نکنید و الا عذاب میاد. همینو بس، بر رسولان بلاغ است و بس. ولکنی اراکم قوما تجهلون، اما من شما را قومی جاهل میبینم. شما با این خواسته، با این تقاضا واقعا جاهلید، نادانید. عذاب خدا میخواهید؟ مفت مگه؟ الله عز وجل میفرماید فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم، مدت ها بود که برای اینها باران نباریده بود، باران نیامده بود. خداوند عز وجل گاهی عذاب که بیاره به شکل ابر میاره، در گذشته این طور بوده. ولی این قوم همونطور که پیغمبرشون گفت واقعا نفهم بودند. وقتی که دیدند عارضا، عارض به معنی ابر، ابر دیدن مستقبل اودیتهم، روبروی وادی های اونهاست. وادی ها چون اینها در ریگستان زندگی میکردن، اون طرفش کوها بودن، اینها در کوها برای خودشون خانه درست میکردن. وادی های اونها را اونجا ابر سایه افکنده، اینا خوشحال شدن، شاد شدن، گفتن مدتی است باران نیامده، الان باران آمد. همیشه انسان برای ابر خوشحال نشه، گاهی باد میوزید، طوفانی میوزید، ابر سیاهی میآمد، چهره رسول الله صلی الله علیه وسلم متغیر میشد، متوجه نماز میشد، میگفت مبادا این عذابی باشد. لذا اینها فکر کردن که رحمتی هست، بارانی هست. قالوا هذا عارض ممطرنا، گفتن این ابری هست که به ما باران میده، به ما مطر میده. الله عز وجل به زبان حال فرمودن بل هو ما استعجلتم به، بلکه این اون چیزی هست که شما عجله کردید، این را عجله کردید. چرا عجله کردند؟ گفتند که فأتنا بما تعدنا، نه عذاب را بیار. ای قوم بدبخت، این همون عذابی است که عجله داشتید. به زبان حال به اونها گفته شد ریح فیها عذاب علیم، این ابر نیست، این طوفانه که در این طوفان عذاب دردناکی هست. سبحان الله.
اینها که خوشحال و شادان شدن، طوفان شروع کرد به وزیدن. سخرها علیهم 7 لیال و 8 ایام حسوما، پیاپی 7 شب و 8 روز، 7 شب و 8 روز چنان طوفان شدید بود. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. این قوم را میدیدی مثل تنه درخت خرما که از بن و از بیخ شکسته و افتاده، اینها هلاک شدن، نابود شدن، افتادند. الله میفرماید امروز اثری از اونها میبینی؟ از اون مردهای تنومند، از اون مردهای قدرتمند امروز خبری هست؟ این عذاب خدا. لذا الله میفرماید بل هو ما استعجلتم به، بلکه اون عذابی هست که شما عجله کردید به آن. ریح، طوفانی هست که فیها عذاب علیم، عذاب دردناکی هست. تدمر كل شیء بامر ربها، نابود میکند، از بین میبرد هر چیز را به امر ربش. الله میفرماید چنان همه چیز را از بین برد، درختها را، باغها را، کشتزارها را، مزارع را. فاصبحوا لا یرا الا مساکنهم، گشتن اونها دیده نمیشد مگر مساکنشون، فقط خونه ها باقی ماند، اونم آثار خونه ها. و اما عاد فاهلكوا بریح صرصر عاتیه، الله عزوجل اونها را هلاک کرد با طوفان بسیار تند و بسیار از کنم که سرد، یخبندان. عاتیه که این طوفان سرکش بود، همه چیز را خراب میکرد. بله، کذالک نجزی القوم المجرمین، این گونه ما جزا میدیم، به کیفر اعمال میرسانیم قوم مجرم را. قومی که پیامبر آمده میگه غیر از خدا کسی را عبادت نکنید، میگه میخوایی ما را از خدایان برگردانی؟ اینقدر محکم چسبیدی به خدایانت، چرا خدایان نجاتت نمیده؟ الله عزوجل بعد از این که این داستان را که از قوم عاد بود به پایان رسوندن، حال التفات میفرمایند به سوی اهل مکه، یعنی روی سخن و لگام سخن بر میگردد به سوی اهل مکه. الله میفرماید ای اهل مکه ولقد مکناهم فیما ام مکناکم فی، ما اونها را چنان تمکین و قدرت دادیم، تمکین به معنی قدرت، چنان قدرت توانایی جسمی و رزمی بهشون دادیم که ام مکناکم، این نافیه هست، ما به شما اون قدرت را ندادیم فیه در آن. و جعلنا لهم، اونا کودن نبودند، اونا کرولال نبودند. و جعلنا لهم سمعا و ابصارا و افئده، ما به اونها گوش دادیم، چشم دادیم، قلب دادیم، همه چیز را میدونستند. اونا هم مثل شما زرنگ بودند، اونا هم کنجکاو بودند، اما وقتی که خودشون را مستغنی از وحی الهی دانستند، خودشون را بینیاز از خدا دانستند، فما اغنا عنهم سمعهم، سمع آنها، گوش آنها هیچ فایده ای به اونها نبخشید، هیچ چیزی را از اونها دفع نکرد. ولا ابصارهم، و نه چشمان اونها، ولا افئدتهم من شیء، و نه قلب اونها و دل اونها چیزی فهمید. اذ کانوا، این سبب است، یعنی چشم و گوش و دل سبب نجات نشد. چرا؟ اذ کانوا یجحدون بآیات الله، چون که آنها انکار کردند آیات الهی را. و حاق بهم ما کانوا به یستهزئون، الله می فرماید فرود آمد به اونها، نازل شد به اونها آنچه که مسخرهش می کردن. چی را مسخره کردن؟ عذاب را. شما اهل مکه هم عذاب را مسخره می کنید، نوبت شما هم بیرسه. لذا این روی سخن بود با اهل مکه. و بعد هنوز الله عزوجل می فرماید بازم اطرافتون را بپایید، اطرافتون
را بررسی بکنید، نگاه بکنید چه خبره. ولقد اهلکنا ما حولکم من القرى، ما هلاک کردیم ما حول شما را، اطراف شما را از قریه های زیادی، شهرهای زیادی که اهالیشون را هلاک کردیم. این که داستان قوم عاد بود، قوم ثمود همین نزدیک شما بود، نزدیکتر از اونها قوم لوط بود، اصحاب حجر بود، اینا همه نزدیک مکه. وقتی که اهل مکه به شام و به یمن می رفتن برای سفرهای تجاری، آثار این اقوام را که ویران شده بود می دیدند. الله می فرماید و صرفنا الآیات لعلهم یرجعون، آیات متعددی ما گردانیدیم و ما دور دادیم، چرخاندیم، شاید اینها برگردند از شرک، اما بر نگشتند. حال جواب اون اشکال و جواب پاسخ: ای اهل مکه، این خدایان که شما اونها را پرستش میکنید، برایشون گوسفند میکشید، شتر میکشید، اینها برای شما نمیتونن کاری بکنند، همان گونه که برای قبلی ها، برای پیشینیان کاری نکردند. فلولا نصرهم، چرا یاری نکردند اونها را؟ چرا به کمک اون مشرکین سابق نشتافتند خدایانشان؟ الذين اتخذوا من دون الله، اینهایی که اونها را غیر از خدا به منظور تقرب اله گرفتند. اتخذوا ای اتخذوهم من دون الله قربانا آلهه، آنها را بغیر از الله به منظور تقرب، قربانا مفعول له است، ای للتقرب، به خاطر نزدیک شدن به خدا اونها را چی گرفتند؟ آلهه گرفتند، خدا گرفتند، به عنوان خدا انتخاب کردند. چرا اونها کمکشون نکردن خدایان؟ بل ضلوا عنهم، بلکه در وقت عذاب گم شدند، خبری از اونها نبود. و ذلک افکهم، این دروغشون بود که ما را کمک میکنند. و ما کانوا یفترون، این واو به معنی مع هست. و ذلک افکهم مع ما کانوا یفترون، این دروغ بود همراه با دروغ های دیگرشون. لذا این دروغی که خدایان ما را کمک میکنند نمیکنند، کاری از دستشون بر نمیاد. خداوند عزوجل به وسیله این داستانها که اشاره میفرماید از اقوام گذشته و دلائل نقلی، بار بار تفهیم میکند اهل مکه را. اما اون کسی که ایمان مقدرش باشد ایمان میاره، اما اون کسی که در ازلش شرک و کفر و بدبختی اون نمیفهمد. دلیل دیگر خدای عزوجل ذکر میفرماید، این دلیل از جنات است. واقع جنات انشاءالله در سوره جن به تفصیل می آید. اینجا در این آیه اشاره به همون واقع است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در زمانی که سوق عکاظ برقرار بود، سوق عکاظ اون زمان در موسمهای خاص نمایشگاه های کالا بود به اصطلاح. مردم می رفتن از مثلا شام، یمن، کاروان ها می رفتن جنس می آوردند، اعلام می کردند که ما در این ماه مثلا در منطقه عکاظ اونجا کالاهایمون را عرضه می کنیم، هر کی می خره بیاد. همه مردم می رفتن جمع می شدن دیگه، یه نمایشگاه خرید کالا بود به اصطلاح امروزی ما. رسول الله صلی الله علیه و سلم از این فرصت خواستند حسن استفاده بکنند، برند به سوی عکاظ و اونجا که همه مردم جمع میشن برای داد و ستد اونها را تبلیغ بکنند با جمعی از صحابه. آخر شب از مکه راه افتادند، رفتن به طرف عکاظ. در مسیر یه وادی بود به نام وادی نخله. اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز صبح را خواندند. نماز صبح را که می‌خواندند، گروهی از جنات که مأموریت داشتن از طرف ابلیس که برن دنیا بگردن چه خبره، چرا ورودی های آسمان بسته شده، چرا هر جا میریم شهاب ثاقب به ما میزنه، چرا مثل همیشه نمیتونیم وارد آسمان بشیم. خب شیاطین هم غیب نمیدونه، اونا نمیدونستن چه اتفاقی افتاده، نمیدونستن در سرزمین حجاز نبی خاتم صلی الله علیه و سلم مبعوث شده. لذا میخواستن بدونن چه خبره. آمدند دیدن رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز میخونه.
آیات قرآن میخوانم. خیلی گشتم که بدونم این آیات کدوم آیات هستن که جنات تعریف میکنن، ندیدم تو تفسیرها، ولی از سخنرانی جنات معلوم میشه که رسول الله صلی الله علیه وسلم آیات اولیه سوره طه را میخواندند که در سوره طه آیات اول را شما دقت بفرمایید، هم توحید یکتاپرستی هست، درباره علم غیب هست، درباره اینکه فقط خدا مدبر و متصرف، در رابطه با پیامبری موسی هم است. لذا جنات برای بقیه جنات نقل قول کردند، بدون اینکه رسول الله را در این وهله اول ملاقات بکنند ایمان آوردند، به محض اینکه کلام الهی را شنیدند مسلمان شدند. قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. قرآن عجیبی شنیدیم، یهدی الی الرشد، انسان را به سوی راه هدایت راهنمایی میکند. فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. ای جماعت جنات، ما از این به بعد مؤمنیم، ما دیگه شریک نمیگیریم با خدا کسی را. اینها ایمان آوردند. لذا الله از این جنات نقل قول می کند، ای مشرکین مکه، ای بدبخت ها، ببینید اونها هم ایمان آورده، شما هنوز ایمان نمی آورید. و اذ صرفنا الیک نفرا من الجن، زمانی که ما متوجه کردیم، برگرداندیم به سوی تو ای محمد رسول الله جماعتی از جنات. نفر از ستاره میگن تا 9 تا، بیشتر روایت هست که 7 نفر بودند از جنات نصیبین. یستمعون القرآن، قرآن را استماع کردند. فلما حضروه، زمانی که اونجا حاضر شدند به وقت تلاوت قرآن، قالوا انصتوا، به هم دیگه گفتند خاموش، ساکت، گوش کنید چه داره میخوانه. فلما قضی، وقتی که تمام شد تلاوت رسول الله، ولوا الى قومهم منذرین، برگشتن به سوی قومشان، قوم را انذار کردند، قوم را بیم دادند از عذاب خدا و از عواقب بد شرک ترسوندند. چی گفتند؟ قالوا یا قومنا، گفتند ای قوم ما، انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، همانا ما شنیدیم چنان کتاب مقدسی که نازل شده بعد از کتاب موسی، مصدقا لما بین یدیه، این کتاب تصدیق می کند مطالبی که قبل از این هستند در کتابهای دیگه، در تورات و انجیل، هر چی هست اونا رو تایید میکنه. یهدی الی الحق و الی طریق مستقیم، چنان کتابی که انسان را به حق راهنمایی می کند و به سوی راه راست، به صراط مستقیم راهنمایی می کند. لذا ما که ایمان آوردیم، شما هم ترغیب میده قوم را، شما هم بیاید مسلمان بشید. ای قوم، یا قومنا اجیبوا داعی الله، ای قوم این داعی الهی را، این دعوتگر بزرگ به سوی الله را اجابت کنید. منظور محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اینو اجابت کنید که دعوت عجیبی دارد. و آمنو به، این واو تفسیریه هست. اجابت کنید یعنی ایمان بیاورید به این. یغفر لکم من ذنوبکم، ثمره اجابت، نتیجه اجابت، می بخشد خداوند از گناهان شما. و یجرکم من عذاب علیم، و پناه میده شما را از عذاب دردناک. اگر ایمان آوردید پناه میابید از عذاب الهی، از عذاب دردناک. اما اگر ایمان نیاورد کسی، و من لا یجب داعی الله، هر کسی که اجابت نکند دعوتگری که از سوی الله است، این داعی الی الله، این را اجابت نکند، فلیس بمعجز فی الارض، نمیتواند عاجز بکند خدا را در زمین. عاجز کردن چیه؟ خدمت شما بار بار عرض کردم، عاجز کردن همینی که میبینیم مجرمین پادشاهان را عاجز میکنند. یه دولت میخواد یه مجرم را دستگیر بکند، این مجرم میره تو خونه مخفی میشه، تو شهر، تو همین شهر، همین جا که دادگاه تشکیل شده، تا 10 سال همین جا مخفی است، نمیتونه پیداش بکنه. یا اینکه از مرز عبور میکنه میره کشور دیگه،
پناهنده میشه، نمیتونه پادشاه دستگیرش بکنه، اونجا قدرتی نداره. ولی در دربار الهی چنان اعجازی نیست که شما بیایید خدا را عاجز کنید. خدا از ظاهر و باطن شما خبر داره، همه چیز را خبر داره، هر جا تسلط و پادشاهی او هست. لذا ای قوم اجابت، هر کسی اجابت نکند داعی الهی را، فلیس بمعجز فی الارض، نیست اون عاجز کننده در زمین، ولیس له من دونه اولیاء، و برای اون نیست بغیر از الله هیچ حامیانی. دیگه حامی هم وجود نداره، نفی شفاعت قهری است. کسی که از او حمایت کنه، کسی که او را کمک کند، کسی که به دادش برسه نیست. اولئک فی ضلال مبین، این نتیجه عدم اجابت است. این انسان ها در گمراهی آشکار هستند. خب این دلیل نقلی چهارم بود. ببینید جنات هم به سوی یکتاپرستی دعوت دادند. ای مشرکین، ای اهل مکه، ای قریش، شما چرا هنوز همه چیز پرستید؟ شما چرا هنوز سنگ عبادت میکنید، چوب عبادت میکنید، جن عبادت میکنید، انسان عبادت میکنید؟ شما هم بیایید به سوی یکتاپرستی. بعد از این دلیل الله عزوجل دلیل دیگر برای ثبوت قیامت را باور نداری؟ ببین نمونهش را. این دلیلی هست برای اثبات قیامت. هم دلائل مبدأ را، توحید را الله ذکر می فرماید، هم دلائل معاد را. الله می فرماید اولم یروا ان الله الذی خلق السماوات والارض، آیا اینها نمی بینند، اینها خبر ندارند؟ ان الله الذی خلق السماوات والارض، همانا الله آن ذاتی که آفرید آسمانها و زمین را، ولم یعی بخلقهن، و بخلق اینها، بسبب خلق اینها الله خسته نشد، الله خسته نمیشه. ولم یعی بخلقه، آیا نمی بینن که این الله که آسمان را با این عظمت پیدا کرد، زمین را با این وسعت پیدا کرد، بقادر علی ان یحیی الموتى، اون ذات قادر است بر این که مرده ها را دوباره زنده کند. وقتی آسمانی با این عظمت خلق میشه، انسان کوچولو کاری نداره. انتم اشد خلقا ام السماء، کار شما سختری از آسمان. بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها، همه چیز را الله، زمین را، آسمان را مساوی آفرید، همه چیز را در زمین گذاشت، خوراکی ها، ارزاق شما را. بس شما کارتون مشکل نیست. آیا خدا قادر نیست علی ان یحیی الموتى؟ بلا، چرا نه؟ قادر است. انه علی کل شیء قدیر، خداوند عزوجل بر هر چیز قادر است، هر کاری بخواهد انجام میده. اما وقتی که دوباره انسان را زنده بکند، اونجا خبرهای خطرناکی هست. الله عزوجل از شدائد قیامت نجات بده. تخویف اخروی، الله میفرماید اون روز مجرمین را خطاب میکند، منکرین را خطاب میکند. و یوم یعرض الذین کفروا علی النار، روزی که عرضه میشوند کسانی که کفر کردند بر آتش، در مقابل آتش عرضه میشوند، به اونها گفته میشه، یقال لهم، مقدر است بنویسیدش، یقال لهم، به آنان گفته میشه الیس هذا بالحق، ای منکرین آیا این روز حق نبود؟ این روز راست نیست؟ طبق وعده نیست؟ قالوا بلا و ربنا، الان اقرار میکنه بلا، چرا نه، هست. و ربنا، واو قسمی است، قسم به رب ما این روز حقی هست. الله میفرماید اونجا که باید قبول میکردید قبول نکردید، اینجا الان قبول میکنید. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، بس بچشید عذاب را به سبب کفرتان، به سبب آنکه شما انکار میکردید این روز را. حال
اینطور که معلوم میشه الله عزوجل میفرماد همه بماند برای اون روز. تو ای پیامبر من، ای محبوب انسان ها، تو صبر کن، تو نگران نباش. چون سوره مکی هست، دستور جهاد نیست. در مکه همش صبره، همش تحمله، چون زندگی مکی زندگی تربوی هست، مرحله تربیته. صحابه دارن تربیت میشن، سختی ها را تحمل میکنند. لذا الله میفرماید فاصبر کما صبر اولو العزم، صبر کن ای پیغمبر همان گونه که صبر کردند اولو العزم من الرسل، رسول اولو العزم. پیامبران اولو العزم کدوم پیامبرانند؟ بعضی گفتن این قید اتفاقیه، یعنی به این معنی نیست که قید احترازی باشه بعضی از پیامبران اولو العزمند و بعضی اولو العزم نیستند، بلکه همه انبیاء اولو العزم هستند. مثلا ما میگیم علماء عظام، علماء عظام همه علما را میگیم، معنیش نیست که بعضی عظامند بعضی صغارند. پس اولو العزم بعضی از مفسرین گفتند این قید اتفاقی هست، معنی این نیست که بعضی اولو العزم بعضی غیر اولو العزم عزم و اراده ندارند، نه همه اولو العزمند. اما بعضی دیگه متفقند که نه، پیامبران اولو العزم پیامبران خاصی هستند، اون پیامبرانی که بیشترین رنجها را در قبال توحید و دعوت توحید تحمل کردند. اینها 5 نفرند. صبح غالبا شما خواندید سیدنا نوح علیه السلام، سیدنا ابراهیم، موسی، عیسی، محمد صلی الله علیه و سلم. بعضی گفتن اولو العزم به این 5 تا اطلاق میشه. فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، ای محمد صلی الله علیه وسلم صبر کن همان گونه صبر کردند اولو العزم از رسول. ولا تستعجل لهم، برای اینها عجله نکن، عذاب را مطالبه نکن، چون که عذاب وقتی که بیاد خیلی سخته. کأنهم یوم یرون ما یوعدون، گویا اینان روزی که ببینند آنچه که وعده داده میشوند. وعده چی بود؟ وعده عذاب. روزی که عذاب را ببینند چنان سخت میشه اون روز و زندگی دنیا چنان فراموش میشه که گویا لم یلبثوا الا ساعتا من نهار، نماندند در این دنیا مگر 1 لحظه از روز. فکر میکنم ما در دنیا فقط 1 لحظه بودیم، 1 ساعت بودیم بس. اونجا چنان سخته، لذا صبر کن برای اون روز و روز شماری بکن. بلاغون، این بلاغون خبر مبتدای مقدر است. هذا بلاغ، این پیام را برسان، این بلاغ تو هست، این پیام تو هست که به اونها برسان که چنان روز سختی هست. فهل یهلک الا القوم الفاسقون، بعد از بلاغ، بعد از رسوندن پیام الهی هلاک نمی شود مگر قومی که قوم فاسق باشد، قومی که از طاعت و عبادت الله عزوجل خارج شده و تمرد را اختیار کرده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اله العالمین، پروردگارا اعتقاد ما را، ایمان ما را، باور ما را به قیامت مستحکم بگردان. یقین قیامت را در دلهای ما بیشتر و بیشتر بگردان. پروردگارا به همه ما آمادگی و توفیق آمادگی برای ملاقاتت نصیب بفرما. ما را از عذاب و رسوایی دنیا و آخرت نجات بده.
پروردگارا ما را گرفتار نگردان، پروردگارا ما را به عذابت گرفتار نگردان. آنگونه که در این سوره ها دشمنانت را وعید فرموده و تهدید فرمودی، پروردگارا ما را گرفتار نگردان. ما اگرچه بندگان ضعیفی هستیم، از نظر عمل کرد، از نظر عقیده، از نظر توفیق ضعیفیم، اما ربا به آیات تو ایمان داریم، به توحید تو و یگانگی تو ایمان داریم، یکتا پرستیم، بغیر از تو کسی را نمیخوانیم، از کسی حاجت نمی طلبیم. پروردگارا به روز بعث تو ایمان داریم، به یوم الفصل ایمان داریم. اله العالمین، پروردگارا از شدائد و سختی های اون روز نجاتمون بده، ما را به سبب اعمال ننگین ما گرفتار نکن، به سبب غفلت و خدا فراموشی گرفتار نفرما. پروردگارا بر ما لطف بفرما، بر ما فضل بفرما، بر ما احسان بفرما. در دنیا به ما ایمان کامل، دین کامل، توفیق عمل صالح، اخلاق حسنه نصیب بفرما. در دنیا ما را توفیق بده قدم به قدم از این کلام زیبا اتباع بکنیم، توفیقمون بده قرآن را در زندگیمون پیاده و احیا بکنیم، از منکر و از معصیت و از خلاف شر توفیق اجتناب و دوری بده. آخرت ما را آباد بگردان، دین کامل، دنیای صالح، رزق حلال، آخرت آباد، جنت الفردوس نصیب ما بگردان. گذشتگان ما را غریق رحمت و مغفرت بفرما. پروردگارا پدران و مادرانی که گذشتند اونها را ببخش، اونهایی که زنده هستند پروردگار خاتمهشون با ایمان بگردان و در توفیقاتشان بیفزا. پروردگارا خاتمه ما را با ایمان بگردان، مشکلات ما را حل بفرما، اولاد ما را صالح بگردان، اعمال ما را نیک بگردان، مشکلات ما را حل بفرما، مشکلات مسلمین را در عالم حل بفرما. پروردگار از ما راضی و خوشنود باش و همیشه در راه رضایت ما را موفق و گامزن بفرما. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك. اللهم صل على محمد. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان.